فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین و الصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم با لطف الهی و توفیق پروردگار متعال بخشی از اذکار و دعاهای مسنون رو بررسی کنیم و به عبادات خودمون معنا و مفهوم و حضور قلب لازم رو بدیم. به هر اندازه که ما بتونیم در جریان اذکار و عبادات خودمون قرار بگیریم، یعنی در جریان معانی و مفاهیم و در جریان پیامی که هر کدوم از این اذکار، هر کدوم از این ستایش ها و هر کدوم از این دعاها و نیایش ها داره قرار بگیریم، به همون اندازه بیشتر زندگی ما پویاتر و جهتش روشن‌تر خواهد بود. بارها و بارها گفتیم که دعاها یکی از مهمترین سود و فایده ای که برای ما داره این هست که محورهای اهتمام زندگی ما رو روشن میکنه. اون چیزی که در زندگی برامون حائز اهمیت هست رو بیان میکنه تا براش سعی و تلاش لازم رو بکنیم. ما به الله متعال متوسل میشیم برای یاری جستن و برای به دست آوردن توفیق، اما سعی و تلاشی که باید برای رسیدن به این خواسته ها اعمال بشه مرتبط هست با سعی و تلاشی که در زندگی روزمره ما انجام میدیم. بیش عنوان دعا معنای این نیست که ما دست روی دست بذاریم و بسپاریم همه چیز رو به الله متعال. الله متعال ما رو مکلف کرده که سعی و تلاش بکنیم، حرکت بکنیم و برکت رو از الله متعال بخوایم. سعی و تلاش بکنیم، حرکت بکنیم و توفیق رو از الله متعال بخوایم. بدون سعی و تلاش توفیقی در این زمینه‌ای به دست نمیاد. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. این کسانی که در مسیر ما سعی و تلاش کردن اونا هستن که هدایت رو نصیب میشن. یکی از دعاهایی که ما در ابتدا و آغاز نمازهای خودمون، یعنی در افتتاح نمازها بهش اشاره کردیم، دعای دور ماندن و دور شدن از خطاها و اشتباهات هست که در روایت حضرت ابو هریره گفتیم که از پیامبر صلی الله علیه و آله پرسیدن که در این فاصله زمانی که بین تکبیر و بین تلاوت شما وجود داره چی میگید؟ فرمودن که میگن اللهم باعد بینی بین خطایای، بین خطاها و اشتباهاتم فاصله بنداز، دور منو نگهدار تا نه انجام بدم و نه اگر انجام دادم بار مسئولیت یا بار گناه رو از دوش من بردار. دعای دومی که باز هم در افتتاح بهش اشاره کردیم که باز هم مسنون هست و اکثرا این دعا رو حفظ دارن، ذکری هست در سپاس و ستایش الله متعال و یاد آوری یکتایی ذات و صفات او. سبحانك اللهم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا اله غیرک. یکتایی الله متعال، پاکی و ستایش یکتای ذات ذوالجلال. دعای سومی که در این برنامه مد نظرمون هست که پیشتر پیامبر صلی الله علیه و آله این دعا رو در نمازهای شب میخوندن، ولی خب در غیر نمازهای شب هم میشه خوند. دعایی هست که حضرت
علی ابن ابی طالب رضی الله عنه روایت میکنند و این روایت رو امام مسلم و امام نسائی آوردن. میگن که کان اذا قام الی الصلاة، پیامبر صلی الله علیه و وقتی که به نماز می ایستادند میگفتند وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. آیه خواتیم سوره انعام هست. وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، رو آوردم به پروردگاری که آفریده هست آسمان ها و زمین رو به صورت یک سو، یک جهت، بدون هیچ گونه انشغال و بدون هیچ گونه انحراف، یک سو به سمت الله متعال ایستادم. و ما انا من المشرکین، و من از مشرکین فاصله گرفتم، از مشرکین جدا شدم، از جمله مشرکین نیستم. این یک نوع ستایش هست، ستایشی که در واقع مقام و جایگاه الله متعال رو تعیین میکنه که از شرک مبرا هست و صلاحیت و شایستگی یک سو شدن به سمت او رو فقط او داره. در نتیجه ما این بر اساس این ستایش وظیفه خودمون رو به این صورت انجام میدیم و میگیم که رو آوردم به اللهی که آسمان ها و زمین رو آفرید، این جهان رو کلا اون آفرید و اداره میکنه، من هم به اون رو آوردم و به سمت او متوجه شدم، یک سو بدون هیچ گونه ایجاد شراکت با او. این جهان، کل این جهان با مدیریت، با حکم، با اقتدار یکتای الله متعال داره سمت و جهت معینی رو طی میکنه. من هم در اون راستا قرار گرفتم و از این خط جدا نمیشم. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. بدون تردید نماز من، مناسک حج من، حیات من و مرگ من، همه اینها مال پروردگار متعال است، لله رب العالمین، لا شریک له، هیچ شریکی برای او وجود نداره. و انا من و بذلک امرت و انا من المسلمین، و به این من مأمور شدم و من تسلیم امر او هستم. این ابتدا و این آغاز که در واقع از اخذ شده، اقتباس شده از قرآن کریم هست، بیانگر اعتراف مقام الهی و وظیفه انسان و بنده در مقابل این مقام پروردگار هست که میگه ان صلاتی و نسکی، عبادات من چه در قالب نماز هست و چه در قالب حج هست برای الله متعال هست. هیچ احدی رو با او در این امر شریک نمی کنم. آلوده کردن به شرک، آلوده کردن عبادت با شرک گناهی مختلف داره. وقتی که من کرنش رو در مقابل الله متعال میکنم، در مقابل الله متعال سر سجود پایین میارم، شایسته نیست که این عمل کرد رو برای کسی دیگه انجام بدم. وقتی که من برای الله متعال قربانی میکنم، شایسته نیست که کسی دیگه رو در این مقام قرار بدم و در مقابل او چه زنده و چه مرده‌ای در مقابل او قربانی کنم. قربانی کردن رمزی از رموز عبودیت و پرستش و اطاعت مطلق هست. عمل کردی که حضرت ابراهیم علیه السلام از خودش بر جای گذاشت، یادگار عبودیت و تسلیم شدن ابراهیم هست در مقابل امر الهی. در نتیجه وقتی که ما قربانی میکنیم، این عبودیت رو
و این اطاعت رو اظهار میکنیم که ما هم تسلیم هستیم در مقابل امر الهی همچون ابراهیم، و این شایستگی رو فقط الله متعال داره که هر چی به ما امر کنه چشم بسته بپذیریم و خیر خودمون رو در اطاعت امر او بدونیم. و بذالک امرت، و به این هم من مأمور شدم، امر بر این شدم. هیچ رسول و هیچ نبی فرستاده نمیشه که مردم رو به عبودیت، به تعظیم خودش بکشونه. هیچ نبی فرستاده نمیشه که مردم بگه که من در نظام الهی دخل و تصرفی دارم. هیچ نبی فرستاده نمیشه که به مردم بگه که من نماینده خدا روی زمین هستم. انبیا رسول هستن، فرستاده خدا هستن، نه نماینده خدا. نعوذ بالله نقش الهی رو ایفا نمی کنند. اونها بندگی الله متعال رو میکنن و راه بندگی رو نشون میدن مردم. اونها هم تسلیم امر الهی هستند و مأمور هستند به اینکه تسلیم کامل امر پروردگار رو بشن و بندگان هم باید تسلیم امر پروردگار باشن. و انا من المسلمین. در قرآن کریم وقتی که این آیه میاد از زبان به النبی خودش امر میکنه قل ان صلاتي و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک له و بذلك امرت و انا اول المسلمین. میگه یعنی به نبی خودش قرآن کریم میگه که تو بگو انا اول المسلمین، یعنی من در صف عبودیت من پیشگام هستم، در صف اطاعت و عبادت من پیشرو هستم، من اولین تسلیم شده امر الهی هستم. من برای خودم چیزی رو به صورت اختصاصی تصرف نکردم، شما رو به تعظیم خودم وا نمیدارم، من به شما راه اطاعت بندگی الله رو در واقع نشون میدم. این پیام وقتی که در قالب ذکری در نماز میاد، ابتدا قل بود، قل حذف شد و در انتها که و انا اول المسلمین، اولین مسلمان هستم، اولین تسلیم شده امر الهی هستم، هم میگه انا من المسلمین. به خاطر اینکه این جمله یا این تعبیر برای تمام امت گذاشته شد تا اینکه همه امت، همه مسلمان ها این جمله رو به زبون بیارن و این اعتراف رو بکنن. عموما در دعاهایی که آموزش داده میشه تا اینجا اکتفا میشه، ولی در واقع در سنت اون چی که اومده بیش از این هست و تکمله این دعا به این صورت هست که میگه اللهم انت الملك لا اله الا انت. پروردگارا مالک همه چیز تو هستی، نیست الهی مگر تو، اله و معبود به حق نیست مگر تو. انت ربی، پروردگار من تو هستی، و انا عبدک، و من بنده تو هستم. ظلمت نفسی، به نفس خودم، به شخص خودم ظلم روا داشتم. و ظلم به خود یعنی خود رو در به جای درست یا به خود اون چه که باید داد رو نده انسان. در واقع عبودیت بهترین و مهمترین حقی هست که باید انسان به خودش بده، یعنی بندگی رو به خودش بقبولونه و خودش رو در مقام بندگی قرار بده. از مقام بندگی که اومد بیرون در واقع به خودش ظلم کرده. از مقام اطاعت حکم الهی و شریعت پروردگار که اومد بیرون یعنی به خودش ظلم کرده. و اعترفت بذنبی، و به گناه خودم اعتراف میکنم. فاغفر لی ذنوبی جمیعا، گناهان من رو همگی شونو ببخش. انه لا یغفر الذنوب الا انت، گناهان رو نمیبخشه مگر تو.
واهدنی لاحسن اخلاق، من رو به بهترین اخلاق هدایت بده، راهنمود کن. فانه لا یهدی لاحسنها الا انت، هدایت نمیده لا یهدی لاحسنها، به بهترین اخلاق مگر تو. واصرف عنی سیئها، و من رو از اخلاق بد دور نگهدار، اخلاق بد رو از من جدا کن، من رو از بد اخلاقی من رو فاصله بنداز. لا یصرف عنی سیئها الا انت، و این اخلاق بد رو دور نگه نمیداره مگر تو. یعنی تو هستی که توفیق میدی که انسان به سمت خیر بره، و تو هستی که انسان رو از شر دور نگه میداری و مانع میشه که انسان به خطر و در آسیب و ضرر بیفته. لبیک و سعدیک، حرکت من با تلاش من به سوی تو هست، جواب میدم، لبیک میگم به تو و حرکت میکنم و تلاش میکنم به سمت تو. والخیر کله فی یدیک، خیر همه خیر در دست تو هست. و شر لیس الیک، شر از طرف تو نیست، بلکه خودم هستم که شر رو برای خودم ایجاد کردن. انا بک و الیک، من از تو، یعنی از امر تو، با امر تو ایجاد شدم و وجود دارم، خودم رو به دست آوردم و به سمت تو هم برمیگردن. تبارکت و تعالیت، تو منشأ خیر و برکت هستی و علو و کبریا مال تو هست. استغفرک و اتوب الیک، استغفار میطلبم از تو و به سمت تو رجوع میکنم. این دعای بسیار جامع و بسیار کاملی هست. متاسفانه خیلی ها حفظ ندارن، بخش اولش رو فقط حفظ دارن، که سعی کنید این دعا رو از کتاب‌های دعا مثل پناهگاه مسلمان، حصن حسین و اذکار امام نووی که در فارسی هم ترجمه هست، این اذکار رو حفظ کنید تا اینکه بهتر در نمازها بتونید کاملش رو بخونید و بدین ترتیب به نمازهای خودتون روح بهتر و کیفیت بهتر و حضور قلبی بیشتری رو بدهید. باز هم دعا میکنیم اللهم اهدنا لاحسن الاخلاق لا یهدی لاحسنها الا انت واصرف عنا سیئها لا یصرف عنا سیئها الا انت. پروردگارا به سوی اخلاق نیکو ما رو هدایت بده و ما رو از اخلاق بد دور نگهدار. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.